بفرمایید. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني یفقهوا قولی. آیا الله کریم جان ازم گفته شما یک سری صفاتی رو نسبت به مقام معظم رهبری ایران میگید که در شأن محب امیرالمومنین نیست. ایشون محب امیرالمومنین هم نیستن، یعنی در این حد هم شما ایشون قبول ندارید. من حالا من حاضرم جواب بدم. از میخوای جواب بدم؟ جان میخوای جواب بدم؟ جواب محب امیرالمومنین من ما تعالی حب آل محمد که حال بکشه، من ما تعالی حب آل محمد ما شهیدا. این همه روایت بین آل محب امیرالمومنین. شما یک سری به قول معروف صفات که ما در مورد اولیه دومی سومی حرومزاده میگیم، شما میاد نسبت یک محب امیرالمومنین میگید، یعنی این دو تا با هم مساوی هستند. مثلا چی گفتم برادر من؟ شما همین برنامه دیشب لعین و خیلی معذرت میخوام از پیشگاه آقا امام زمان سلام علیه نجس و گردید و این صفات درسته در شأن محب امیرالمومنین هست. حالا من به شما جواب میدم برادر بزرگوار من. این ادعا مشترک بین شما هستن، یعنی اهل فقها هم ایشونو قبول ندارید. حالا من اجازه میدید جواب بدم؟ حالا حرف شما تمام شد بگید تا من جواب بدم. تمام شده؟ خیلی ممنون. این ادعای محبت اهل بیت علیهم السلام بین شما و بین جماعت عمریه مشترک. ما اینجا عادت کردیم، ما اینو زیاد چیدیم، جماعت عمریه هم زنگ میزنیم، ما هم اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم، ما هم اهل بیت. آقا جان قرار شد من حرف بزنم. شما هر وقت حرف من تمام شد شما بگو فلان فقره که گفتی اشتباه، بگذار اول حرف من تمام بشه. این ادعای محبت اهل بیت علیهم السلام بین شما و بین جماعت عمریه مشترک. اونها هم زنگ میزنن که ما هم محب اهل بیت علیهم السلام هستیم، دوست داریم. برادر بزرگوار من آنچه که همگی ادعا دارند این است که ما محب اهل بیت علیهم السلام هستیم. ملاک اینه که آیا شما تابع اهل بیت علیهم السلام هستید یا نیستید و یا در عمل دشمنی میکنید با اهل بیت علیهم السلام. شما اگر فقط ملاک را محبت اهل بیت علیهم السلام بذارید، مرحوم شاه ایران او کدام ناصبی بود؟ محب اهل بیت علیهم السلام نبود، اهل بکا نبود، مجلس روضه نداشت، در روضه خودش شرکت نمیکرد، خود مصاحبه ویدیویی خود شاه ایران موجوده که خودش صریحا در زبان انگلیسی یک مصاحبه دارم میگوید که من در جوانی یک بار در اینا شاید خیلی مردم خبر نداشته باشن، خودتان ببینید. ایشان میگوید که مردم فکر من به ظاهر مذهبی نیستم، خودش میگوید، اما در باطن من خیلی مذهبی هستم. و خودش میگوید من در جوانی یک بار در یک جایی بود شنا میکردم، اونجا افتادم، در حال غرق شدن بودم، کوچیک بودم زمان پدرم. خودش گفت اونجا بله حضرت ولی عصر علیه السلام آمد مرا از آب بیرون کشید و دیگران نمیدیدن حضرت ولی عصر علیه السلام را، اما من میدیدم. دیگران هیچ کس نمیدید، ایشان مرا از آب کشید و مرا از کشته شدن نجات. این در زبان انگلیسی مصاحبهش من خودم دیدم موجوده و خیلی مصاحبه قدیمیه، به خاطر اینکه به زبان انگلیسی است شاید بیشتر مردم هم متوجه نشده باشید. ایشان هم محب اهل بیت علیهم السلام بود. شما به اون نجس، لعین، بله ستم شاهی، نمیدونم رژیم، انواع فحشایی که بلدید خواهر مادری را به اون نمیدید. بله باکم تجر و با لا تجر. بعدن خامنه ای برادر شما میگید ایشون محب اهل بیت علیهم السلام. شما به من بگو جان برادر، من میخوام بفهمم شما این سوال مرا جواب بده. خامنه ای چطور محب اهل بیت علیهم السلام که هزینه فیلمی را پرداخت میکنه؟ گوش کن، هزینه فیلمی را پرداخت میکنه که در اون فیلم نشان میدن که یک نامحرم در کربلا آمده به خاطر اینکه عاشق دختر سید الشهدا علیه السلام شده. شما به من بگو اگر خامنه ای نجس نیست، به من جواب بده. خامنه ای اگر ملعون نیست، خامنه ای اگر دشمن سید الشهدا علیه السلام نیست، چرا این گونه فیلم ساخته میشه در ایران؟ شما به من جواب بده. این از تیر حرمله که بر گلوی حضرت علی اصغر علیه السلام نشسته، مگر این تلخیش کمتره و ظلمش کمتره؟ جواب بده، جواب سوال مرا بده. باشید خب جواب میدم. شما محمد رضا پهلوی رو که فاسق بود، این همه فسق و فجور داشت، آلبوم زنهای به قول معروف بدکاره رو جلوش می‌داشتن انتخاب میکرد با یک سید اولاد پیغمبر که سوال مرا جواب بده. من شما سوال کردم. بابا اجازه بدید خب جواب بدم. مجلس امام حسین شرکت میکنه، روزه میگیره، ایام فاطمیه
برای مادر حضرت زهرا سلام الله علیها برنامه میگیره با محمد رضا پهلوی فاسد کیش میکنید، به روایت نداریم. حالا من جوابت رو بدم. من گفتم روایت رو برید تبیین کنید. حالا من بهت میگم، حالا جوابت رو میدم. شما اجازه میدی من جوابت رو بدم؟ یزید رو چی میگی؟ گریه شم رو چی میگی؟ بسیار خوب. اگر این باشه بعد اونو بعد بیا قبول بکنید. بسیار عالی، بسیار عالی. خودت جواب حرف خودت رو دادی. حالا اجازه من صحبت بکنم. شما الان جواب تیکتون رو نگرفتید. خیلی. بعد اومدید یک فیلم رو حالا اومدید اجرا کردید. بعد از این همه برنامه که به قول معروف اجرا کردید. من حرف من تمام نشده بود جان من از شما یک سوال کردم، سوال مرا جواب بده. حالا یه فیلم اومده باعث فاسق بودن یک شخصی بزرگی مثل آیت الله خامنه‌ای شده. این درسته؟ حالا جواب شما مدیرش مشخصه. به قول معروف مدیر تولیدش مشخصه. خزینه‌شو کی دادم؟ الانم جوابگو هست. خزینه‌شو کی داده؟ چرا این فیلم اکران میشه در ایران به اون جایزه میده؟ خامنه‌ای جلوش نمیتونه بگیره. ببینید تو ایران چه داشتلتیه. شما الان نشستید خبر ندارید. یکی زنگ میزنه میگه حالا گوش کن جوابت رو بگیر. گوش کن جوابت رو بگیر. بگید. گوش کن. بعدن استفسار کردن از آقای خامنه‌ای. خدا این ملعون خامنه‌ای نجس دشمن اهل بیت علیهم السلام رو لعنت کنه. گوش کن جوابت را. این که خامنه‌ای این که من ذکر کردم رضا شاه را، شما چون استدلال به محبت کردی. حالا گوش، اگر گوش نمیکنی من قطع میکنم. بار دیگر باید میگم گوش کن یا قطعت میکنم. حرف من تمام شد حرف بزن. حرف من تمام شد حرف بزن. من گوش کن. من که ذکر کردم گفتم رضا شاه، شما استدلال کردی به محب اهل بیت علیهم، گفتی من مات علی حب آل محمد مات شهیدا. منم منکر نیستم که رضا شاه فاسق بود، من منکرش نیستم که آدمه بود گناه علنا انجام میداد. اما این که میگه فیلم براش نشان البوم می آوردن که زن انتخاب بکنم، خبر ندارم، شاید راست باشه، اما بعید نیست که راست باشه، شاید راست باشه. من مدافع رضا شاه نیستم، اما فقط این را برای این ذکر کردم که حب آل محمد علیهم السلام را اگر شما برای این که خامنه‌ای محب اهل بیت علیهم السلام و در جلسه روزه شرکت میکنه، این را اگر دلیل این قرار دادی که من اون ملعون نمیتونه باشه، فاسد نمیتونه باشه، نجس نمیتونه باشه، گفتم این دلیلت باطله. چون رضا شاه هم که شما میگید فاسد هست، رضا شاه که منم قبول دارم فاسد هست، او اهل بیت علیهم السلام را دوست داشت، محب اهل بیت علیهم السلام بود، در روزه شرکت میکرد و او خیانت به اهل بیت علیهم السلام اینطوری که خامنه‌ای کرده و انجام نداده. بعد برای دلیل آوردم که خامنه‌ای دروغگو هست در حب آل محمد علیهم السلام. خامنه‌ای که شما ادعا کردید او محب اهل بیت علیهم السلام، این دروغگو، این فاسده، این در مجلس روزه به خاطر شیطنت میاد. این خودش گفته که روزه فقط مال امام حسین علیه السلام. سخنرانی خامنه‌ای خودش موجوده که بقیه ائمه نه نوحه دارن نه روزه، بقیه ائمه علیهم السلام روزه نداره. این که در مجلس روزه حضرت زهرا سلام الله علیها میاد، این به خاطر نفاق و شیطنت و سیاست اینه، مانند امر عاص، من گریه این ملعون رو هم ندیدم. این ملعون روزه که خوانده میشه من فیلماش دیدم، گریه هم کرده باشه، گریه‌اش هم ندیدم. حالا تازه گریه کرده باشه، خود شما گفتید یزیدم گریه کرده. پس اون چیزی که شما دلیل آوردی برای خامنه‌ای او دلیل نیست، چون خودت اعتراف میکنی که یزیدم گریه کرده. پس گریه کردن و مجلس عزا اینها دلیل برای سلامتی خامنه‌ای نشد. دلیل دیگر هم که شما ذکر نکردی. اما من دلیل ذکر کردم به خاطر اینکه دشمن اهل بیت علیهم السلام گفتم، من خامنه‌ای را نجس گفتم، ملعون گفتم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه او این خیانت را کرده به صاحب امام عصر علیه السلام. این خیانت را کرده از حرمله بدتر. این فیلمی که ذکر شد، این قضیه از تیر حرمله بدتره. خود شما میدانید دوستان عزیز، ببینید جان آدم زخم ببینه دردش کمتره. ناموس آدم در ملأ عام، در فیلمی که میلیون ها آدم میبینن اینطوری مورد اهانت قرار بگیره و مورد کلام بد قرار، برای آدم بی غیرت شاید او دردآور نباشه، اما برای امام سید الشهدا علیه السلام و حضرت ولی عصر علیه السلام این مصیبت اعظمه. و من نمیدانم که علمای ایران اینا مردن یا زنن. چرا در ایران قیامت برپا نیست به خاطر این فیلم؟ حوزه علمیه قم را چه بلا زده. اینها لقمه امام زمان علیه السلام را میخورن، این را شنیدن، اینا از غم باید یا ببیرن یا باید قیامت برپا بکنن در ایران. این فیلم که در حکومت ایران، اگر در ایران یک فیلم به خامنه‌ای توهین بشه، آیا امکان داره درست بشه؟ شما میگه این فیلم درست شده، خامنه‌ای مسئول نیست. لا مذهب. گوش کن،
در ایران یک فیلم به خامنه‌ای بد بگویم امکان داره درست بشه؟ درباره دختر خامنه‌ای فیلم درست بکنن که عاشق، بله فلانی عاشق دختر خامنه‌ای شده، او فیلم امکان داره در ایران درست بشه؟ لا مذهب، دروغگو. امکان داره در ایران همچین فیلم درست بشود؟ امکان داره در ایران همچین فیلمی درست بشه؟ ابدا. چرا درباره امام حسین علیه السلام درست میشود؟ این دین‌های کافر نجس. خب این دلیل کفر خامنه‌ای هست. این دلیل دشمن، شما به دروغ ادعا میکنید که دوستدار اهل بیت علیهم السلام. او دشمن اهل بیت علیهم السلام، دشمن اهل بیت علیهم السلام نمیرفت در سرندج اذان علی ولی الله را ممنوع بکند و اذان صلات خیر من النوم را اونجا در رادیو جاری بکند. بفرمایید چی جواب داری؟ جواب که نداری. یعنی واقعا شما سلسله باز میگی پشت سر هم اجازه هم نمیدی، صدا منم که میبندی، ولی اب نداره. نگاه کنید ما رو اهل سنت شما یکی کردی. اهل سنت اگر محب ائمه اطهار هستن ولی از اولی و دومی و سومی بیزاری نمیجوین. آقا جان من، شما خامنه‌ای بیزاری جسته؟ نشان بده به من که خامنه‌ای بیزاری جسته. نشان بده خامنه‌ای بیزاری جسته. دین الا الحب والبغض. شما جان برادر، شما نشان بده که خامنه‌ای برات جسته. دروغگو. نشان بده که خامنه‌ای براءت جسته. چشم، من تمام حرفامو پس میگیرم. نشان بده که خامنه‌ای براءت جسته است. نشان بده که ایشون ایام فاطمیه روزه برای مادرش زهرا سلام الله نشان بده که براءت جسته. اون از شیطنته. یعنی پرچم دارن. اون خودت گفتی که امر مشترکه. خودت میگی که امر گریه کردن مشترکه. یزیدم گریه کرده همین الان گفتی. آقا جون من، اونا اهل سنت در شما نشان بده. یک بار خامنه‌ای بیاید بگوید که لعنت بر قاتل حضرت زهرا سلام الله علیها. بگوید یک بار. همین که روزه روزه خواندن براءت، در روزه شرکت کردن به خاطر گول زدن جوانانه. ما این همه در مورد روزه شرکت کردن از اهمیت تو سفارش شده به ما. خود خامنه‌ای اصلا سخنانیش موجوده که روزه مال بقیه ائمه نیست، فقط مال امام حسین علیه السلام. روزه فقط شما یه تیکه روزنامه پیدا کردی، این همه ایشون روزه خونده تو خطبه، روزه امیرالمومنین، روزه علی اکبر سلام الله علیه ما، این همه روزه حضرت زینب کبرا سلام الله علیها رو خونده. چطور اینا نمیاد بگید؟ یه عده مغرض من اینا رو گوش شما میخونن، شما معمول بر بجان که بیاید معارف شما جان برادر میاد بین شیعیان اختلاف انداختی. اهل سنت براءت نمیگه، ولی ما داریم براءت میگیم. شما نشان بده یک جا براءت جسته. یک با به خاطر براءت به خاطر اینکه ما براءت میجوییم بر کانال ما فرازی پخش میکنه. شما عزیزان به خاطر اینکه عمل نیست، به خاطر اینکه ما براءت میجوییم کانال کسانی که به شبکه ما کمک میکنن زندانی میکنن. لا مذهب. برو گم شو دروغگو. دروغ میزنی، خجالت عملی نیست. براءت اولش لسانه، اولش زبانه. تازه این براءت عملی که شما میگویید که در مجلس روزه شرکت میکنه، این به خاطر گول زدن جوانانه. چون اگر نکند براش قیامته. ببین شما نمیتونی کسی را گول بزنی، چون مثلا در ایران حکومت مذهبیه و در ایران مراسم فاطمیه اول و دوم به گستردگی برگزار می شود و بیوت مراجع مراسم فاطمیه سلام الله علیها را برگزار میکنن و حضرت آیت الله وحید خراسانی مد ظله العالی و مرحوم آیت الله شیخ جواد تبریزی رضوان الله علیهما اینها خیلی سعی بلیغ کردن برای ترویج عزاداری حضرت زهرا سلام الله علیها و پای پیاده میرفتن حرم. این خامنه‌ای به خاطر اینکه خودش در جمله مراجع خودش را جا بزنه، این را که همگی میدانند که منم مرجعم، منم شیعم، او اگر برگزار نکنه این شما نگو که برگزار میکنه، او ضرورت دارد. او خیلی واضحه. خامنه‌ای از لحاظ سیاسی اگر مجلس روزه برگزار نکند، او برایش هزینه خیلی عظیم تبلیغاتی دارد، لذا اینا مجبوره که برگزار بکنه، چون حکومتش حکومت مذهبیه. این دلیل بر بیزاری او از ابوبکر و عمر نیست. این دلیل بیزاری او از ابوبکر و عمر نیست. جان برادر، اگر شما واقعا میگید که خامنه‌ای براءت میجوید از ابوبکر و عمر، بفرما یک سخنرانی ایشان نشان بده. یک سخنرانیش نشان بده که بگوید قاتل خدا لعنت کنه قاتل از زهرا سلام الله علیها. ابدا. من 2 سال پیش اعلان کردم. شما کجا بودی؟ در کدام سوراخ بودی شما؟ من 2 سال 3 سال پیش اعلان کردم از این شبکه آقای خامنه‌ای یک بار بگه خدا لعنت کنه قاتل از زهرا سلام الله علیها، من شبکه را میبندم. حرف من اصرارم کردم، چند مرتبه اعلانم کردم، نگفت یک بار. کجا گفته خامنه‌ای؟ نمیگوید خامنه‌ای براءت نمیجوید خامنه‌ای، بلکه بالعکس کسانی که براءت میجویند اونا را زندانی میکند. کتاب تشیید المتاعن، کتاب هایی که بر علیه ابوبکر عمر در ایران ممنوع نشر، علما شلاق خوردند. یکی از روحانیون معروف ایران سید پیرمرد، سنش از 65 سال بالا هست،
سخنرانی های مذهبی میکنند، معروف و همه شما میشناسید، من اسمشو نمیگیرم. چند سال پیش به خاطر اینکه خودش راضی نیست اسمشو نمیگیرم، در اطلاعات او را بردن شلاق زدن، 30 شلاق زدن، به خاطری که در سخنرانی خود به عمر و ابوبکر بد گفته بود. کسانی که به ابوبکر و عمر در ایران بد میگن ممنوع المنبر میشود. تو میگین براءت میکنن، ما براءتی است، شما کجایتان براءتیه؟ کجای شما؟ اصلا شما عمری هستید. من که میگویم که شما خطر هستید برای تشیع، به خاطر همین که شما براءت ندارید. شما مردم را به خط تقریب، به خط احترام ابی بکر و عمر و دین شیعیان را عوض کردن میبرید. به خاطر همین شما را میگم تهدیده. مراجع مرجعیت آوردید، اطلاعاتی ساختید، حوزه هات را آوردید، همش ساختید، اطلاعاتی ساختید، طلاب همش فاسد العقیده بار بیار میآیند. به خاطر این شما را میگم تهدید هستید. بله خامنه‌ای براءت داره. کجا این؟ بله حالا فرض کنم مجلس حضرت زهرا سلام الله علیها میاد گریه هم میکنه، فرض میکنم این که دشمن، اگر دشمن حضرت زهرا سلام الله علیها نمی بود و ملعون و نجس نمی بود، شما به من بگو این فیلم چطور در ایران ساخته شد؟ هزینه شد کی پرداخته؟ این 40 میلیارد تومان که حدود 12 میلیون دلار میشود، اینا درویشی از خانه مادر خود آورده. این از کجا آورده؟ این معلومه که اینا همش هزینه های دولتی هست. و هزینه های دولتی، فیلم ها تمامش در ایران که فیلم ساخته میشد، قبلا وزارت ارشاد تمام فیلم نامه را با دقت میخواند، بعد از اون مجوز صادر میکند، بعد از آن مجوز صادر میشود، بعد از آن مجوز صادر میشود. اگر شما به من بگو اگر در یک فیلم توهین به دختر خامنه ای باشد، مجوز صادر میکنن، پدر اون نفر را در میارند، اون نفر با آل بیتش به دار فنا ملحق می شود. ملاعین امام حسین علیه السلام از تو بازخواست بکنه، پسر سید الشهدا علیه السلام از تو بازخواست بکنه روز قیامت، با این حرف، با اینکه از دشمن سید الشهدا علیه السلام تو دفاع میکنی. و آخوندای ایران را میگویم، علمای حوزه علمی قم، که یک عمر شما از سفره حضرت امام زمان علیه السلام خوردید. لقمه امام عصر علیه السلام بر شما حرام باد که شما این جریان را شنیدید. شما این جریان را شنیدید، در ایران به این فیلم جایزه دادن و شما خودتان را هنوز هم عمامه به سر میرید، اونجا در خیابان چهارمردان، خیابان صفاییه میرید درس خارج در مسجد اعظم میرید. خاک بر اون حوزه، خاک بر سر اون علما که ده ها هزار، صدها هزار معمم در یک کشوری باشن همچین فیلمی به اون جایزه بدهند. باش دیدنش با این وضع، با شنیدن این اخبار، دیگر با این دشمنی صریح به اهل بیت علیهم السلام، دیگر من چی بگویم دوستان عزیز بیننده؟ دیروز گفتم کاش مرده بودم، زنده نبودم این خبر را میشنیدم. یا صاحب الزمان، بعد ادعا داره که اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم. دشمن هست. شما اگه دشمن نبودی این کار را نمیکردی. نمونه های دشمنی شما خیلی زیاده با اهل بیت علیهم السلام. این که مجلس روضه میرین محبت را ثابت نمیکنه جان من، این منفعت سیاسی براش داره. سلام علیکم، بفرمایید. خط مخالفین بفرمایید. آیا الله قطع شد؟ شما حرفی دارید بفرمایید، صحبت کن، من دیگه باش. شما از اول میگید فقط ایشون پاسخ بدن. شما با همین اتهام پشت اتهام، با این همین اهانت پشت اهانت پاسخ نیستی. شما پاسخ سوالات مرا بده. شما پرسیدم آیا در همش احساسی صحبت می‌کنید. حالا من از شما یک سوال غیر احساسی کار میکنم. من یک سوال غیر احساسی گفتم حد ایشون ثابت شده است. من یک سوال غیر احساسی. ایشون محبوب نیست. بگو محمد رضا پهلوی فلان، بگو اهل سنت. ما اهل سنت، دست درد نکنه. شما از اهل سنت بدتری. ما یه عمری سنگ ائمه علیهم السلام به سینه زدیم، شما به سینه زدید جفتمون. من از شما یک سوال بکنم، اجازه میدی؟ یک بپرسم یک چیزی. آیا در ایران امکان دارد کسی فیلم بسازد که در اون فیلم به دختر خامنه ای اونجا توهین شده باشه؟ این چه حرفی؟ یک سوال احمقانه من پرسیدم، شما جوابشو بدید. خب جواب احمقانه من بلد نیستم بدم. خب بس جواب نداری، درسته؟ همه مرد شما چرا کجاش خرابه؟ درست شده. کجاش خرابه؟ میگن سوال درست نیست. کجا این سوال خرابه مردم؟ کجا این سوال خرابه؟
آیا در ایران امکان دارد کسی فیلم بسازد که در آن به دختر خامنه ای توهین شده؟ امکان ندارد. بعد شما میگید که ما سنگ اهل بیت علیهم السلام به سینه زدیم، خدا اون سینه شما را خرد بکنه، خداوند متعال روی شما را سیاه بکنه، خداوند متعال خامنه ای را ذلیل دنیا و آخرت بکنه. الهی شما میگید که ما از اهل سنت بدتریم. حقیقتا شما اهل سنت بدترید. من تهدید جماعت عمریه را برای شیعیان تهدید نمیدانم. شما تهدید هستید. شما هستید که شعائر را از بین بردید. شما هستید که دین را عوض میکنید. شما جماعت دجالیت دین بزرگترین تهدید برای تشیع هستید. من منکر نیستم، به ظاهر شما شیعه هستید. یک عده شما جاهل نمیدانند، یک عده شما میدانند. من قبول دارم همین حرفا، اما تهدیدی که شما به عنوان شیعه برای تشیع دارید بالاتر از تهدید وهابیت، از تهدید جماعت عمریه، از تهدید امریکا و اسرائیل. عزاداری سید الشهدا علیه السلام را شما سست کرده اید و سست میکنید. اعتقاد مردم را نسبت به خاندان عصمت و طهارت علیهم السلام شما خراب کرده اید و خراب تر میکنید. شما بزرگترین تهدید است. عمری ها هیچ وقت این کار را نمیتوانند بکنند. وهابیت هیچ وقت این کار را نمیتوانند بکنند. عالم بد شیعه این کار را میتونه بکنه. شما علمای بد شیعه هست. شما علمای بد شیعه هست. دوستان عزیز بیننده، من این مسئله که ایشان آقای خامنه ای اصلا منکر روزه خواندن برای ائمه علیهم السلام هست و میخواد این امر را تضعیف بکنه، این در سخنرانی‌های خودشه. این وبسایت خود خامنه ایه که اینجا نوشته بسم الله الرحمن الرحیم، بیانات در دیدار اعضای گروه ویژه و گروه معارف اسلامی صدای جمهوری اسلامی ایران. در سال 1370 این سخنرانی را کرده ایشان. خب ایشان اینجا در این سخنرانی خود در وبسایت خودش هم هست، اونجا ببینید درباره روزه. اینجا میگوید مسئله دیگر مسئله روزه هاست. روزه خوانی و سینه زدی باید باشد، اما نه در هر عزایی. این را بدانید که روزه خواندن و گریه کردن آن سنت سنیه مربوط به همه ائمه نیست، متعلق به بعضی از ائمه هست سلام الله علیهم هم نمیگوید. حالا یک وقتی در یک جمع و مجلسی کسی روزه میخواند، عده‌ای دلشان نرم میشود و گریه میکنند، این عیبی ندارد. اصلا عزاداری کردن یک حرف است، روزه خوانی و سینه زنی را انداختن یک حرف دیگر است. روزه خوانی و سینه زنی را انداختن مخصوص امام حسین علیه السلام است، حد اکثر مربوط به بعض از ائمه است، آن هم نه به این وسعت. مثلا در شب و روز تاسوعا و عاشورا به خصوص، در شب و روز 21 ماه رمضان سینه زنی و عزاداری و برپایی جلسات خوب است، یعنی فقط در تاسوعا و عاشورا و 21 رمضان. بقیه ائمه خب این خودش میگه که حضرت زهرا سلام الله علیها روزه ندارد. خب معلومه که خودش در روزه حضرت زهرا سلام الله علیها میشیند، نه به خاطر اینکه عقیده داره، به خاطر اینکه او اون برش مصلحت سیاسی داره، منفعت داره، مردم فکر میکنن که این شیعه هست، از مراجع هست، به خاطر اونجا میشیند. واضحه دیگه، خود کلام خودشه دیگه که بله در ماه رمضان 21 رمضان خوبه، عاشورا تاسوعا سینه زنی عزاداری روزه. بعد میگوید ولی در مورد مثلا در مورد حضرت موسی بن جعفر علیه السلام، با این که وفات این بزرگوار از وفاتهای دارای روزخوانی است، من لزومی نمیبینم که سینه زنی بشود. یا مثلا در سالگرد شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها مناسبتی ندارد که ما بیاییم نوحه خوانی کنیم و سینه زنی کنیم. بهتر این است که در آن مورد شرح مصائب گفته شود. شرح مصائب عزاآور است. این خودش صریحه که در شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها روزه و نوحه و اینها نمیخواهد، فقط بله در مصائبشان را بگویید. و این را مقدار را هم که گفته چون صریحا نمیتواند معنی بکند، میگه روزه خوبه اما فقط در عاشورا و تاسوعا و 21 رمضان. برای حضرت موسی بن جعفر علیه السلام روزه خوانی نکنید و نوحه خوانی نکنید، به خاطر اینکه نمیتونه همیشه یک جایی معنی بکنه، یواش یواش قدم به قدم میخواد جلو بره این ملعون.